اوایل قرن 18 ادموند هالی پیشنهاد کرد که میتونیم با استفاده از گذر سیاره زهره از جلوی خورشید جواب یه معمای چند هزار ساله رو پیدا کنیم، فاصله زمین تا خورشید. برای همین سال 1761 تیم‌هایی از کشورهای مختلف به نقاط دوردست دنیا سفر کردند تا این فاصله رو به دست بیارن. این اولین همکاری بزرگ و بین‌المللی ما انسان‌ها در زمینه مسائل علمی بود. نتایجش فقط به پیدا کردن فاصله زمین تا خورشید محدود نشد. در واقع دنیای مدرن ما رو همین سفرها پایه‌ریزی کردن. امروز می‌خوایم این بخش فوق‌العاده جالب از تاریخمون رو بررسی کنیم، ببینیم سیاره همسایه‌مون چه نقش پررنگی داشته توی پیشرفت‌های ما. اسپانسر این برنامه هم مثل همیشه شرکت فیوتک، سازنده انواع سنسورهاست. تا سال 1619 کپلر 3 قانون انقلابی معرفی کرد برای توصیف حرکت سیاره‌ها. اولیش میگه مدار هر سیاره‌ای یه بیضیه که خورشید روی یکی از 2 مرکزشه. دومیش هم حرفش اینه که وقتی سیاره به خورشید نزدیکتر میشه سرعتش افزایش پیدا میکنه. اینجا ما با قانون 3 کپلر کار داریم. میگه برای هر سیاره‌ای طول 1 سالش به توان 2 تقسیم بر شعاع مدارش به توان 3 همیشه یه عدد ثابته. با همین قانون تونستیم نسبت فاصله های سیارات رو پیدا کنیم، چون میدونستیم هر کدومشون دقیقاً چقدر طول میکشه تا یه دور خورشید بچرخه. فاصله زمین تا خورشید رو به عنوان یه مقدار استاندارد در نظر گرفتیم و اسمشو گذاشتیم واحد نجومی. بعدش فاصله بقیه سیاره ها رو طبق این واحد اعلام کردیم. مثلا مریخ 1.5 واحد نجومی از خورشید فاصله داره، یعنی نسبت به ما 1.5 برابر دورتره. مشتری تقریبا 5 واحد، اورانوس 20 واحد، همه سیاره‌ها به همین ترتیب. اما خود اون واحد نجومی رو هیچ ایده‌ای نداشتیم که دقیقاً چند کیلومتره. یعنی تصور درستی از اندازه‌های این دنیا نداشتیم. جایگاه واقعی خودمون رو توی جهان هستی نمیدونستیم. برای همین فاصله واقعی زمین تا خورشید تبدیل شده بود به یکی از بزرگترین چالش‌های علمی قرن 17. تقریباً 100 سال بعد از کپلر، یعنی 1716، ادموند هالی، دانشمند بریتانیایی، یه ایده خیلی جالب مطرح کرد برای حل این مشکل. هالی معتقد بود با استفاده از گذر زهره، یعنی عبور زهره از بین زمین و خورشید، میتونیم اندازه واحد نجومی رو پیدا کنیم بر اساس پدیده‌ای به نام اختلاف منظر یا پارالاکس. مثلا زمانی که انگشت خودتون رو جلوی صورتتون میگیرید و هر بار با یکی از چشماتون بهش نگاه میکنید، میبینید مکان انگشت نسبت به دیوار پشت سرش عوض میشه. دلیلش همون اختلاف منظره. روش هالی هم حداقل به 2 نفر نیاز داره که موقع گذر زهره تا جایی که تونستن از هم فاصله گرفتن. مثلا یکیشون رفته روی خط استوا، اون یکی رفته نزدیک قطب شمال. اینجوری وقتی توی یه لحظه هماهنگ به دایره سیاه زهره روی خورشید نگاه میکنن، هر کدومشون توی یه مکان متفاوت میبیندش. بعد از اینکه یه عکسی، نقاشی، چیزی تهیه کردن، دوباره برمیگردن پیش همدیگه تا نتایجشون رو مقایسه کنن. گام اول اینه که اندازه زاویه اختلاف منظر رو به دست بیارن. مقدارش دقیقاً میشه فاصله بین این 2 نقطه بر حسب رادیان، و چون قطر خورشید رو بر حسب رادیان میدونیم فقط یه مقایسه لازمه. گام دوم پیدا کردن ارتفاع این مثلثه. فاصله سطحی بین 2 ناظر رو تقسیم میکنیم به شعاع زمین تا مقدار این زاویه بر حسب رادیان به دست بیاد. سینوس این زاویه میشه ارتفاع مثلث تقسیم بر شعاع زمین. در نهایت کافیه این ارتفاعی که پیدا کردن رو تقسیم کنن به اون زاویه اختلاف منظر که توی گام اول به دست آوردن. جوابش میشه فاصله زمین تا سیاره زهره، یه چیزی حدود 42 میلیون کیلومتر. ولی ما دنبال فاصله زمین تا خورشید بودیم، نه زمین تا زهره. خب هیچ مشکلی نیست. دیدیم که قانون 3 کپلر نسبت فاصله های تمام سیاره ها رو به ما داده بود. حالا که مقدار مطلق یکی از این فاصله ها رو به دست آوردیم، یعنی زمین تا زهره، با چند تا محاسبه ساده میتونیم واحد نجومی رو پیدا کنیم. تقریبا 150 میلیون کیلومتر. الان دیگه تمام اندازه های سیستم خورشیدیمون رو میتونیم حساب کنیم.
ادموند هالی این روش زیبا و هوشمندانه رو معرفی کرد، اما خودش اونقدر خوششانس نبود که بتونه ازش استفاده کنه، چون عبور زهره از بین زمین و خورشید به صورت جفت‌هایی اتفاق میفته که بینشون 8 سال فاصله است و از یه جفت تا جفت بعدی هم یه چیزی بین 100 تا 120 سال وقفه میفته. جفت‌های بعدی که در راه بود سالهای 1761 و 69 اتفاق میافتاد که هالی اون موقع زنده نبود. بنابراین توی نوشته‌هاش به نسل‌های بعدی سفارش کرد که یه برنامه‌ریزی دقیق داشته باشن و این فرصت کمیابو از دست ندن. البته خودش هم بیکار ننشست. سعی کرد همین روش رو با کمک سیاره عطارد پیاده کنه. هرچند به خاطر فاصله خیلی زیاد این سیاره و اندازه خیلی کوچیکش دقت محاسبات به شدت پایین می اومد و نمیشد به یه نتیجه محکمی رسید. حتی جالب اینجاست که قبل از هالی جیووانی کاسینی، ستاره‌شناس معروفی از ایتالیا، روشی ابداع کرده بود که از اختلاف منظر سیاره مریخ نسبت به ستاره‌های پشت سرش استفاده می‌کرد. کاسینی با این روش تونسته بود فاصله زمین تا خورشید و حدود 140 میلیون کیلومتر به دست بیاره، فقط 10 میلیون کیلومتر کمتر از مقدار واقعی. ولی خب هر چقدر زمان گذشت، دانشمندا بیشتر مطمئن شدن که زهره گزینه خیلی بهتریه و نتایج دقیق‌تری میتونه بهمون بده. برای همین با نزدیک شدن به اولین گذر بعدی زهره، یعنی سال 1761، همونی که هالی سفارش کرده بود، کشورهایی مثل فرانسه، بریتانیا، روسیه، آلمان، سوئد و ایتالیا بعضی از بزرگترین ستاره‌شناسای خودشون رو فرستادن به نقاط دوردست دنیا مثل هند و آفریقای جنوبی و سیبری و جاهای دیگه. هدفشون از این فاصله های زیاد این بود که بیشترین مقدار اختلاف منظر رو داشته باشن. اینجوری فاصله زمین تا خورشید رو با دقت بالاتری میتونستن اندازه گیری کنن. ولی مشکلات زیادی براشون پیش اومد. خیلیاشون گرفتار شرایط بد آب و هوایی شدن، مثل طوفان و مه و هوای ابری. بعضی از تیم‌های فرانسه و بریتانیا هم که می‌خواستن از هند این پدیده رو رصد کنن، به خاطر جنگ‌های استعماری بین این دوتا کشور زیاد موفق نبودن. کلاً ابزارهاشون هم اون دقت لازم رو نداشت. خیلی برای این سفرها هزینه نشده بود. به هر حال بعد از تهیه نقشه‌هایی از گذر زهره به اروپا برگشتن و با مقایسه تمام داده‌ها به روش هالی به این نتیجه رسیدن که فاصله زمین تا خورشید باید یه چیزی بین 132 تا 154 میلیون کیلومتر باشه. دقت پایین این اندازه‌گیری براشون راضی کننده نبود. بنابراین تصمیم گرفتن برای گذر دوم که 8 سال بعد اتفاق می‌افتاد، برنامه‌ریزی دقیق‌تری داشته باشن. شکست‌های دفعه اول درس‌های خیلی خوبی بهشون داده بود. اول از همه نقاطی رو برای رصد انتخاب کردن که شانس ابری شدن هوا تا جایی که ممکنه کم باشه. همکاری‌های بین کشورها هم خیلی بیشتر شد. تازه داشتیم یاد می‌گرفتیم که وقتی همکاری کنیم و اطلاعاتمون رو با هم دیگه به اشتراک بذاریم، در نهایت به نفع هممون تموم میشه. از همه مهمتر این که دولت‌های اروپایی بودجه این سفرها رو به شدت افزایش دادن. کشتی‌های مجهزی با ابزارهای جدید، تلسکوپ‌هایی با عدسی‌های بزرگتر، به اضافه ساعت‌ها و کرونومترهای دقیق‌تر تا رصدها همزمانی بیشتری داشته باشند. در نهایت بعد از برگشتن به اروپا و مقایسه داده‌هاشون، فاصله زمین تا خورشید و حدود 153 میلیون کیلومتر به دست آوردن. این بار فقط حدود 3 میلیون کیلومتر با مقدار واقعی فاصله داشت. این یه موفقیت خیلی بزرگ بود برای ما انسان‌ها. من اینجوری بهش نگاه می‌کنم که بخش‌هایی از پوسته زمین در طول میلیاردها سال اونقدر پیچیده شد که حتی تونست فاصله خودش تا ستاره‌اش رو حساب کنه. واقعاً جالب و عجیبه. یه قرن بعد، یعنی سال 1874 و 1882، یه جفت گذر دیگه اتفاق افتاد که برای اولین بار از عکاسی استفاده شد، به اضافه تلسکوپ‌های قدرتمندی که نتایج خیلی دقیق تری دادن. نتایج این مأموریت‌ها خیلی فراتر از چیزی بود که فقط فاصله زمین تا خورشید رو بهمون بده. مأموریت دومی، یعنی 1769، واقعاً یه نقطه عطف بزرگی توی تاریخ تمدنمون بود. چیزایی فهمیدیم که مسیر ما رو برای همیشه تغییر دادن. اولین تأثیرش رو میشه همین شروع همکاری‌های بین‌المللی در نظر گرفت. این مأموریت‌ها تمرینی بودن برای پروژه‌های بزرگتر بعدی مثل مأموریت‌های ماه، ایستگاه فضایی بین‌المللی، آزمایشگاه‌های سرن و
کاوشگرهایی که به مریخ و سیارات دیگه فرستادیم. یه نتیجه مهم دیگهش پیدا کردن نقاط ناشناخته‌ای از زمین خودمون بود. تلاش برای ارسال تیم‌هایی به دورترین قسمت‌های زمین باعث شد بعضی از این تیم‌ها از جاهایی سر در بیارن که قبلاً افراد خیلی کمی رفته بودن. یه نمونه جالبش سفر کاپیتان معروف بریتانیایی جیمز کوک به جزیره تاهیتی وسط اقیانوس آرام بود. سفری که از طرف انجمن سلطنتی و شخص پادشاه حمایت مالی میشد. خود جیمز کوک علاوه بر وظیفه ناخودآگاه این کشتی در زمینه نقشه‌برداری و نجوم و قوم‌شناسی دانش بالایی داشت. غیر از این یکی از ستاره‌شناسای بزرگ بریتانیایی همراهشون بود به نام چارلز گرین به اضافه 2 گیاهشناس معروف به نام جوزف بنکس و دنیل سولاندر. نقاشای ماهری هم داشتن برای کشیدن تصاویر گیاهان و حیوانات و مردم بومی که در طول سفرشون پیدا می‌کردن. به این تیم مأموریت داده شده بود که بعد از اینکه گذر زهره رو از جزیره تاهیتی رصد کردن، برن سراغ کشف قاره جنوبی ناشناخته که یه قسمت‌هاییشو قبلاً هلندی‌ها پیدا کرده بودن، استرالیا. سواحل نیوزیلند رو نقشه برداری کردن و سواحل شرقی استرالیا رو به تصرف بریتانیا درآوردن. اطلاعات نابی که این تیم با خودشون به اروپا بردن باعث تشویق نسل بعدی دانشمندا شد. داستان‌های شگفت‌انگیزی که از اقیانوس آرام و جزایر دورافتاده‌اش تعریف می‌کردن، تخیلات اروپایی‌ها رو حسابی تحریک می‌کرد. تقریباً 60 سال بعد داروین هم سفر اکتشافی معروف خودش رو به این مناطق انجام داد که نتیجهش شد نظریه فرگشت یا تکامل. این سفر جیمز کوک و همراهانش حتی نتایج مهمی هم در زمینه پزشکی و سلامت انسان داشت. قبلا توی سفرهای دریایی طولانی یه بیماری کشنده مرموز بیشتر ملوانا رو از بین می‌برد، اسکوربوت یا اسکروی. به این صورت که لثه ملوان‌ها شروع به خونریزی می‌کرد، مفصل‌های بدنشون از کار می‌افتاد، زخم‌هایی روی بدنشون باز می‌شد و عفونت می‌کرد و در نهایت می‌مردن. این بیماری ترسناک اونقدر رایج بود که وقتی به سفرهای طولانی میرفتن خودشون میدونستن که حداقل نصف جمعیتشون قرار نیست زنده برگرده. اصلا یکی از بزرگترین موانع سفرهای دریایی که جلوی اکتشافات دور و درازو میگرفت همین مشکل بود. امروز ما میدونیم که عامل این بیماری چیزی نبوده جز کمبود ویتامین C، چون این ویتامین نقش مهمی داره در تولید کلاژن و کلاژن هم یکی از اصلی ترین پروتئین هاست که بافت‌های بدن رو کنار هم نگه می‌داره. ولی خب اون زمان آدما رفته بودن سراغ باورهای خرافی در مورد اینکه ارواح پلید دریا باعث این مشکل میشن یا یه سری دعاها و مراسم مذهبی که فکر می‌کردن درمانش می‌کنه، طبق معمول. البته در طول قرن 17 بعضی از ملوان‌ها به صورت تجربی متوجه شده بودند که مصرف میوه‌ها و سبزیجات تازه تا حد خیلی زیادی جلوی این مرگ دردناک رو میگیره. این موضوع به گوش جیمز کوک هم رسیده بود. برای همین هر جایی که توقف می‌کردن به همه دستور میداد تا جایی که میتونن میوه‌های تازه بخورن. حتی ظروف زیادی هم پر از ترشی کلم و آب لیمو سوار کشتی کرده بود تا همراه با غذاهاشون مصرف کنن. با اینکه هیچ کدومشون نمیدونستن خاصیت این مواد چیه که جلوی این بیماری رو میگیره، ولی به هر حال خیلی خوب داشت جواب میداد. طوری که در طول این سفر 3 ساله هیچ کدوم از افرادش بر اثر اسکوربوت از بین نرفتن. رژیم غذایی جیمز کوک اونقدر موفق بود که توسط دریانوردای نسل‌های بعدی هم دنبال شد و نقش خیلی مهمی داشت توی قدرت گرفتن امپراتوری بریتانیا. اگه دوست دارید در مورد این بخش از تاریخ اطلاعات بیشتری به دست بیارید، پیشنهاد میکنم کتاب تعقیب زهره رو بخونید، نوشته آندریا وولف، که با کمک نامه‌ها و روایت‌های واقعی مربوط به این گذرهای زهره نوشته شده. اتفاقایی که این تیم‌ها باهاشون روبرو بودن مثل جنگ‌ها، دزدای دریایی، بیماری‌ها و مرگ و میرها و خیلی چالش‌های دیگر رو به صورت داستان‌های جذابی مطرح کرده که خیلی‌ها دوست دارن. با این حال سفرهای علمی جیمز کوک و همراهانش یه سری نتایج منفی هم داشت. فقط یه قرن بعد از این سفرها زمینهای مردم بومی استرالیا و نیوزیلند توسط اروپایی‌های مهاجر گرفته شد و 90% این مردم بومی از بین رفتن و بقیه‌شون هم برده شدن. سرنوشت مردم تاسمانی از اینم تلخ‌تر بود. هزاران سال توی جزیره خودشون با آرامش زندگی کرده بودن، ولی با هجوم اروپایی‌ها دوران خوششون برای همیشه تموم شد.
خیلی هاشون با سلاح‌های پیشرفته شکار شدن و بقیه‌شون هم از مریضی و افسردگی مردن. آخرین بومی تاسمانی زنی بود به نام تروگانینی که بقایای بدنش تا مدت‌ها داخل موزه تاسمانی نگهداری می‌شد. قبل از تموم کردن این ویدیو بد نیست به این نکته هم اشاره کنم که اولین تلاش برای اندازه‌گیری فاصله زمین تا خورشید خیلی قدیمی‌تر از این حرف است. تقریباً 2300 سال پیش توسط یک دانشمند یونانی به نام آریستارخوس انجام شد. جالب اینجاست که این شخص از دلیل ایجاد فازهای مختلف ماه و اینکه نور خورشید رو بازتاب میکنه باخبر بود. حتی بعضی از دانشمندای قدیمی‌تر هم این موضوع رو میدونستن. بنابراین آریستارخوس با نبوغش حالت خاصی رو در نظر گرفت که ماه نیمه داخل آسمون روز دیده میشه، یعنی همراه با خورشید، و معتقد بود توی این وضعیت ماه و زمین و خورشید با هم یه مثلث راستگوشه میسازن. چندین بار این حالت رو رصد کرد و با ابزارهای ساده همون زمان متوجه شد که این زاویه مثلث تقریباً 87 درجه است. و در نتیجه طبق قوانین ریاضی این ضلعش باید 19 برابر این یکی باشه، یعنی فاصله ما از خورشید 19 برابر بیشتره نسبت به فاصله ما از ماه. این اولین باری بود که فاصله زمین تا خورشید رو حساب می‌کردیم، هرچند به خاطر نبود ابزارهای دقیق محاسباتش خطاهای بزرگی داشت. مثلا اون زاویه 87 درجه‌ای که اندازه‌گیری کرده بود در واقع 89.85 درجه است و بنابراین فاصله زمین تا خورشید به طور دقیق‌تر 390 برابر فاصله زمین تا ماهه، نه 19 برابر. یعنی همون 2-3 درجه ناچیزی که خطا داشت باعث یه همچین اختلاف چشمگیری شده بود. البته این چیزی از ارزش کارش کم نمی‌کنه. روشش برای اون زمان واقعاً هوشمندانه بود. آریستارخوس از این موضوع یه نتیجه مهم دیگه هم گرفت. اینکه خورشید 19 برابر از ماه دورتره ولی ما هر دوشون رو به یه اندازه می‌بینیم، نشون میداد که خورشید باید خیلی بزرگتر از ماه باشه. حتی معتقد بود از زمین هم خیلی بزرگتره. پس شاید همه چیز داره دور خورشید میچرخه، نه زمین. این اولین ایده خورشید مرکزی تاریخ بود. اون زمان کسی اهمیت چندانی به این کشفیات مهم آریستارخوس نداد. قرنهای طولانی گذشت و همچنان مردم دچار این توهم مقدس بودند که خودشون بهترین موجود دنیان و زمینشون هم مرکز تمام جهانه. البته باید بهشون حق داد، چون هر بار که به آسمون نگاه میکردن با چشمای خودشون میدیدن که انگار تمام ستاره ها و ماه و خورشید دارن دور زمین میچرخن. هیچ تصوری از این نداشتن که این خود زمینه که در حال چرخشه. حتی برای بزرگترین مغزهای اون زمانم این یه موضوع کاملا حل شده بود. مدل زمین مرکزی که بطلمیوس ارائه کرد میگفت زمین مرکز جهانه و اطرافش کره‌های تو در تو قرار گرفتن که به هر کدومشون میگن یه فلک یا کره آسمانی. مثلا ماه روی فلک اول بود، عطارد و زهره روی دومی و سومی، خورشید روی چهارمی، مریخ و مشتری روی پنجمی و ششمی، همینجوری تا انتها. آخریش هم معروف بود به فلک الافلاک که بعضیا معتقد بودن خدا با فرشته‌هاش اونجان. رد پای این آسمان‌های چند لایه رو هنوزم توی خیلی از باورها میشه دید. به هر حال این مدل تا حدود 14 قرن پیشتاز بود. 1400 سال به اشتباه فکر می‌کردیم جهانمون این شکلیه، تا اینکه کم کم دانشمندایی از سراسر جهان متوجه ایرادهای این مدل شدن و دنبال راه حل گشتن. ستاره‌شناسای ایرانی از رصدخانه مراغه نقش مهمی توی این موضوع داشتن. سال 1543 نیکولاس کوپرنیک دوباره مدل خورشید مرکزی رو از زیر خاکستر و غبار بیرون کشید و گسترشش داد و پایه‌های علمیشو محکم کرد. کمتر از یک قرن بعد از کوپرنیک هم گالیله با تلسکوپی که ساخته بود اجرام مختلف رو رصد کرد و مطمئن شد که خورشید مرکز جهانه، نه زمین. امیدوارم از دیدن این برنامه لذت برده باشید. این ویدیو با حمایت شرکت فیوتک ساخته شد، سازنده انواع سنسورهای پیشرفته در جنوب کالیفرنیا. امتیاز سنسورهای فیوتک از نظر دوام، دقت و کیفیت به اندازه‌ای بوده که توی تعدادی از پروژه‌های بزرگ و مهم ناسا هم ازشون استفاده شده. دستگاه‌های شما به هر نوع سنسوری که نیاز داشته باشن، شرکت فیوتک طراحیش میکنه و چالش‌های سر راهش هم به بهترین شکل حل میکنه. برای خرید یا سفارش
سنسور و ارتباط با فیوتک میتونید به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو توی دیسکریپشن هست.